درود بر جنگاوران مدرن و شما مخاطب ارجمندی که این پیام رو پیدا کردید. اینجا نوالیسم مدرنه، تنها کانال رسمی که با تمرکز بر آموزه های دون خوان و دون کارلوس به پژوهش های متافیزیکی در رابطه با سیستم معرفتی و جهانشناختی جادوگران و بینندگان مکزیک باستان میپردازه. خب تو ویدیوهای قبل در مورد کالبد انرژی به اندازه کافی صحبت کردیم. همینطور تعریفی از ارگانیسم در چارچوب نوالیسم مدرن ارائه کردیم. الان میخوام انسان رو براتون تعریف کنم. ببینید بچه‌ها، به ارگانیسمی که پتانسیل به کارگیری ارادی نیروی قصد یا روح رو داشته باشه میگیم انسان. خیلی واضح هستش که شما میبینید از این تعریف برمیاد، یعنی انسان ارگانیسمیه که توانایی یا ظرفیت جابجایی ارادی پیوندگاه رو داره به توسط نیروی قصد. دقت میفرمایید؟ ممکنه بپرسید آیا حیوانات اینطور نیستن؟ خیر نیستن. حیوانات به طور تصادفی پیوندگاهشون جابجا میشه. بله، مثلا مارها به طور تصادفی میبینن، یا حیوانات اقتداری مثل کایوت، مثل گرگ، مثل بخش عظیمی از خزندگان، اینها به طور تصادفی میبینن و در شرایط مختلف پیوندگاهشون جابجا میشه. اما اینجا دقت بفرمایید، توی این تعریف ما میگیم به کارگیری ارادی نیروی قصد. یعنی انسان میتونه دسترسی داشته باشه به طور کاملا آگاهانه و آمدانه به نیروی قصد و اون رو به کار بگیره در جهت اهداف شخصی یا غیر شخصی. فعلا تا اینجا داشته باشید. اگر بخوایم قضیه رو به همین شکل پیش ببریم، ما ناگزیر میشیم سه مفهوم دقت اول و دوم و سوم رو بهش بپردازیم. یعنی اینها چی هست؟ اما خیلی متمرکز نمیخوام بشم، چون بحث دقت هم باز یک جلسه دوباره میبره که اصلا دقت چیه، چه شکلی به دست میاد، بر اساس فرایند سرشیرگیری فیوزات عقاب که شکل میگیره. بعد از اون بیام دقت ها رو دسته‌بندی کنم، دقت اول و دوم و سوم. اما فعلا در حد توضیحی که از سه تا دقت اول و دوم و سوم ارائه میدم رو فعلا بپذیرید. بعدها در جلسه خاصی حالا متمرکز خواهیم شد. ممکنه بعضی سوال بپرسید، بگید که ما 7 کالبدی که در برخی از مکاتب مثل یوگا و امثال هم بحث میکنن، اینها کدوم هستند؟ آیا ارتباطی با کالبد انرژی که ما تعریف کردیم دارن؟ میگیم بله دارن. همونطور که کالبد فیزیکی داره، همونطور که کالبد رویا ارتباط داره. اینها همشون تفاسیری هستن از کالبد انرژی که منتها در دقت‌های مختلف مترتب میشن. بهشون باز خواهیم گشت اگر نیاز بود. بخوام واسهتون دقت اول و دوم و سوم رو یه شرح اجمالی بهتون بدم که متوجه باشید با چه مفاهیمی طرف هستید و بتونیم پله‌های دیگه این سیستم معرفتی که داریم دنبال میکنیم رو یکی پس از دیگری طی کنیم، به درک مشترکی برسیم. ببینید بچه‌ها، ما مفاهیم تونال و نوال رو توی ویدیوی اول کانال مطرح و تعریف کردیم. دوستانی که ویدیو رو ندیدن بهتره که اول با مفاهیم فنی مقدماتی که توی ویدیوهای اول کانال معرفی شده آشنا بشن. لینک ویدیوهای مرتبط رو توی دیسکریپشن همین ویدیو میذارم واسهتون. خب پس تونال و نوال میدونیم چیه. دقت اول موضع همیشگی پیوندگاهه یا موضع عادی یا معمول پیوندگاهه که در آن جهان تونال توسط کالبد فیزیکی تجربه و درک و مشاهده میشه. بنابراین این که میگیم الان ما داریم یک جهانی از اشیاء ملموس و صلب رو مشاهده میکنیم، درک میکنیم، لمس میکنیم، بهش میگیم جهان تونال، به خاطر اینه که ما داریم از ظرفیت دقت اولمون استفاده میکنیم. تمرکز اول یا دقت اول این برمیگرده به موضعی که پیوندگاه ما درش فیکس شده که خدمتتونم عرض کردم جلسه قبل، به اندازه یک بازو در پشت شانه راست ما واقع هست بر پیله انرژی ما. بنابراین موضع همیشگی پیوندگاه یا موضع معمول پیوندگاه که درش جهان تونال توسط کالبد فیزیکی درک و مشاهده میشن بشیم دقت اول. دقت دوم به همین ترتیب میتونید دیگه خودتون بگید مجموعه ای از موقعیت‌های پیوندگاه که انسان در آنها جهانهای رویا رو به توسط کالبد رویا یا کالبد اختری
درک و مشاهده میکنه بهش میگیم دقت دوم. یعنی مشخصه که میدان دقت دوم میره توی جهانهای رویا. و دقت سوم رو اگر بخوایم براتون یک تعریف اجمالی داشته باشیم، به حوزه‌ای از پیوند با انسان گفته میشه که در ظرف آن تراوشات عقاب آنچنان که در کیهان جاری است، یعنی کیهان انرژی سیال در واقع، بدون واسطه تفسیری و به طور مستقیم توسط کالبد انرژی درک و مشاهده میشه. بنابراین شما خیلی راحت میتونید متوجه شید که دقت اول مربوط به حوزه شناخته میشه. البته شناخته خدمتتون بگم این بر اساس سیستم تفسیری ساحران شناخته محسوب میشه، وگرنه ما توی همین جهان فیزیکی خیلی پدیده‌های عجیب و غریبی داریم که نتونستیم بشناسیمش، نتونستیم تجزیه تحلیل کنیم، تحت هیچ سیستم تئوریکالی نشده در واقع مورد تحلیل و آنالیز قرار بگیره. برای شناخته‌ای که میگیم مقصود ما شناخته تئوری ساحران هستش. دقت اول حوزه شناخته میشه، دقت دوم میشه ناشناخته و دقت سوم میشود جزء حوزه ناشناختنی. چرا؟ چون جایی هستش که انرژی به طور مستقیم درک میشه دیگه تفسیر قطع میشه. وقتی که تفسیر متوقف میشه، شناخت یعنی همون معرفت خاموش. شناخت فقط به شکل حضوری میشه دیگه نمیتونیم تفسیرش کنیم، یعنی هر چی بخوایم بگیم میشه انشاء. دقت میکنید هر چیزی که در قالب زبان تونال صورت بندی و فرمیولایز میشه این میشه تفسیر دیگه، واضحه دیگه. شما از اشکال کلمات داریم برای بیان مفاهیم و انتقال مقاصد استفاده میکنیم. خیلی خب، دقت اول و دوم و سوم به این ترتیب میشه بهشون نگاه کرد. باز هم خدمتتون بگم که این تعریف نیستن، چون شما ممکنه بپرسید دقت دوم که وارد حوزه کالبد رویا میشه، حالا کالبد رویا چیه؟ که ما باید بریم صورت‌های مختلف کالبد انرژی رو براتون بگیم. با توجه به اینکه خیلی نمیخوایم دیپ بشیم، خدمتتون عرض کردیم کالبد رویا یک تفسیری هست از کالبد انرژی. کالبد فیزیکی ما هم تفسیری هست از کالبد انرژی، منتها در دقت‌های مختلف. چون ما دقت رو تعریف نکردیم واسهتون و اون هم مکانیزمش به ساختار سرشیرگیری برمیگرده، در نتیجه نمیتونیم خیلی دیپ بشیم. ولی متناظر با هر موضع نقطه تجمع این رو بدونید که ما یک کالبدی داریم توی جهانهای رویا، تو مواضعی که پیوند با اختیار میکنه، با اون شاکله انرژیمندی که کار میکنیم، دست به عمل میزنیم، به اون میگیم کالبد رویا. و با این شاکله انرژی در جهان فیزیکی هم داریم عمل میکنیم، به اون تفسیر فیزیکیش میگیم کالبد فیزیکی، که حالا میگم از دید یک بیننده انرژی کالبد فیزیکی به کالبد رویا متصله توسط مراکز انرژی، 7 مرکز انرژی که حالا نمیخوام بگمش، و متصل میشه به تارهای انرژی اون شاکله اصلی ما. خیلی خوب، اینم تا اینجا داشته باشیم. بنابراین بعضی از بچه‌ها که سوال میپرسن آقا منظور از حلقه اول قدرت و نمیدونم دونخوان پیچیده توضیح میده، نه اصلا نمیخواد پیچیده‌اش کنیم. حلقه اول اقتدار مربوط به همین دقت اول میشه، اسمش روشه، حلقه اول قدرت. چیزی که باعث میشود آگاهی ما محصور در جزیره تونال باشد و سرشیرگیری‌های متناظر با جهان تونال رو انجام بدیم و به این درک جهان فیزیکی برسیم. این میشه حلقه اول قدرت. حلقه دوم اقتدار برمیگرده به حوزه ناشناخته که گفتیم دقت دوم یا تمرکز ثانوی هم بهش میگن، به اون حوزه مربوط میشه. ممنون که همراه ما بودید. حتما ویدیوهای مرتبط رو هم تماشا کنید تا مطالب خوب واسهتون جا بیفته. در پایان اگه علاقه‌مند به مباحث مرتبط هستید لطفاً کانال نابالیسم مدرن رو سابسکرایب کنید. با لایک یا دیسلایک کردن ویدیو کمک می‌کنید تا این دانش هرچی بهتر و بیشتر در دسترس منتخبین رو قرار بگیره. یادتون نره که پرسش‌های ارزشمند خودتون رو هم برامون کامنت کنید تا هرچه زودتر با پاسخ دادنشون در حد اقتدار انجام وظیفه کرده باشید. همچنین برای کسب اطلاعات بیشتر پیرامون معرفت نابالیسم مدرن، آثار، کتب و دوره‌های آموزشی مربوطه میتونید ما رو در شبکه‌های اجتماعی دنبال بفرمایید. به امید دیداری دوباره، باشد که در مسیر دل پایدار بمونید.